بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس گذشته امروز هم میایم از سریز آفیس پکیج بخش برنامه اکسل شروع میکنیم. از قسمت فرمت از تیبل. در قسمت اگر بخوایم فرمت کنیم یک رنگ بدیم امی تیبل ها را از استفاده میشه. اول میایم کامل را انتخاب میکنیم، اونجوری که بخوایم فرمتینگ بکنیم این خیلی انتخاب میکنیم و اینجا میایم فرمت از تیبل. اینجا میایم انتخاب میکنیم، میگه لایت باشه، میدیم باشه، دارک باشه. ما میگیم نخیر این قسم باشه، لایت باشه. در این قسمت میگیم مای تیبل هست هیدرز، اگر نداشت میگیم نداره. اوکی میگیم، این کار را کرد. یک شیپ بر ما ساخت. اینجا تیبل دیزاین داریم، یه بگر سایزش کم میکنه بر ما. سامرایز پایوت تیبل با پایوت تیبل جور میکنه که انشالله ما و شما پایوت تیبل از انزرت میخوانیم. ریموو دوپلیکیت اگر یک کپی داشته باشه اوشه تغییر میده. کانورت تو رنج اگر یک متن داشته باشیم او رو میتونیم به یک رنج تغییر بدهیم. انزرت سلایسه را یک کار خاص انجام میده که در جایش برسه براتون میگم، یا در درس گذشته ما ما و شما پیش میریم. در اینجا داریم یک کنترل زید میگیم سل استایل های سلا را میخوایم تضمین کنیم. یک قسم باشه میگیم این قسم باشه، یک کار خاص انجام داد. بعد داریم انزرت اگه بخوایم یک چیز بیاریم انزرت میگیم سل، یک سل برامو میاره. شیفت سل داون اوکی میگیم، برامو یک سل به وجود آورد. اگر بخوایم بگیم دیلیت سل اپ پوینتر شد دیلیت کو برای ما. اوکی میگیم، دیلیتش کرد. در این انزرت که داریم شیت رو داریم، شیت کالم داریم که خودتان کار کنین، باز ما شما میبینیم. و دیلیت داریم، دیلیت شیت رو داریم، دیلیت شیت کالم داریم که دیلیت میکنه. دیلیت شیت همی شیت برای ما چی میکنه؟ دیلیت میکنه. اوکی اگر بگیم دیلیت میکنه طالب به خاطر دیگه شیت نداریم. و بعد داریم اتو سم عملیه جمع کار میکنه. مثلا اگه میم چیز ناشته میکنیم اینجا مثلا چی میگیم؟ میم 20 تا پایانش میگیم 10. میگیم مثلا مساوی ایره میگیریم. علامه جمع شما پیدا کنین، جمع ما اینجا باش میبینیم. باش من براتون شما نشان بدم که جمع او اسکی آن سکرین کیبورد. در قسمت میبینیم که جمع اینه. دوستان عزیز ایره میبینیم اکوال مساوی است، به ایره که بزنیم علامه جمع بر ما میره. ببینین دوستان عزیز اینه. خب اول میم ایره انتخاب میکنیم، اینجا قسمت میم علامه جمع میگیریم و ایره میگیم و انتر میگیم. اینجا میکشه اتومات. اگر آل بیم دیجا بگیم اتو سم برای ما سم کو ارسی از ایره انتر بگیم 60 سایگه 13 40 50 و 60 پورا کرد. و بعد داریم فل بگیم داون رایت برای ما یک چیز میده، رو کالم برای ما میده. و کلیر حذف میکنه. کلیر فرمت اگر یک فرمت اینجا داشته باشیم میتونیم که حذفش کنیم. کلیر آل کنیم یا کلیر فرمت بگیم کلیر کردونه حذف کرد یا پاکش کرد. کلیر هایپرلینک کار نداریم، باز هر وقت که داشتیم رو کار میکنیم. سورت ان فیلتر سورت اتزاید که 6-7 دفعه ما او رو براتون تشریح کردیم. ویدیوهای ویندوز ورد ما رو ببینید انشالله میفهمین. سورت زاید تو ای که کاستم سورت. اگر یک شخصی بخوایی که سورت بگویی یا میگیم اوکی این قرار انتخاب کرد. فایند and select. فایند میگه پیدا کو چی را، مثلا میگیم در پیدا کو و در قسمت میگیم فایند نکست در بر ما پیدا کرد. میگه ریپلیس دمی جای در چی نوشته کو 50. تن میگیم دمیم در جای ده 50 نوشته کو فایند نکست میگیم یا ریپلیس میگیم اون در جای ده بر ما چی نوشته کرد 50 نوشته کرد. و مینوی انزرت انشالله
درس بعدی ما و شماست. ویدیو را از دست ندین، فالو کنین، چینل ما را نوسته. انشالله با امید سابسکرایبرهای بیشتر شما حمایت کنین، ما هم کار ما را انجام میدیم با آسانی.